درود دوستان خوبم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدیم خیابون چمران و میخوام با هم دیگه بریم میره تربال رشت رو بهتون نشون بدم. با من همراه باشید. هذه وده شکرم. من اسمم جزا و لعنتیه. حتما تو استوری بذارا. من رئیس که باز اشاد جدا بمونید. فیلم دیدن رو بودم میره جزا و لعنتیه. نور رديف رديف حسين ولان عبد دوسه شيلان تكسري بس سلام عليكم
همین زدی موضوع ما زدی Başak Hopes. Başkan Hopes. Başak. بدم میاد رو بیاره دیگه آقا باید شبکه خوب مرسا درخت نمایی این روز فرده اگه بیاد اطلاعات ما رو ببرم نوورانه امسال خسته نباش. جلوی دشت مغونه آقا بایی شدید شمس سلو زعفرانی موز طلایی جگری عسلی اوری هست دشت مغونه هست جلوی جنبایی سرسا ای بغل خورش یک کنی یک
آقا دختر مسلمان همین میگم سنگی ها و هرکی سیبیل داره بابا نمیشه که کاو آورد یه بار که دوری آورده دورا